دوستا و قومای گل سلام. اگر دیگه من باشه ما درباره ویگاس نرف که است از پیش یک ویدیو جور کرده بودم. می که است دومینه ویدیو است. چرا ضرورت شد که ما دومینه ویدیو جور کنم؟ از خاطر ازی که تازه FDA که اینجا د امریکا یک ایجنسی یک فدرال حکومت یک ایجنسی است در نام فود اند درگ اتارتی که مطلب گروگو نو دوایی که ایجاد میشه اون دوایی که است اول تستایش منه از بعد که است اون اپروو منه بزیم یک دنه مدیکال دیوایس رینا تازه که است اپروو کرده که اون مدیکال دیوایس فول بسیار ریزست او که است در پسی گوشایت که است اینجا مای بازو که است روز 1 منیت که است الکتریک سیگنالز که است رایی منه دمانه ویگاس نرفز تو خب باز مقصد از این دیوایس که است چیز است؟ مقصد از است که همون ویگاس نرو است که است استیمولیت کنه روز 1 منیت وری لیکن یو که است برای 3 مختلف ناجوریا که است تا هنوز مطلب برای یک دنیش که است اپروو شده اینا که است برای 2 ناجوری دیگه شم که است اونا که است درو بلیش که است کار نه بلی ازوش که اپروو شده اور شما شاید شنده باشین اور که است در نامی رومیتوید آرترایتس که است مگه لیکن علاوه ازو که است اونا که است میخوای درباره کرون دیزیز که است که یک دنه دیگه هم اتومیون دیزیز است. ما کم درباره از نکست موگم از نمایش که است ترس نخورین دوستایی که برای این چیزا که است فامیلیر نیست. بازمو تر که است مالتیپل اسکلروسیس که است یک دنه ناجوری دیگه هم است. خب نمایش که است کم برای دوستا که است سخت ما یک دفعه دیگه هم موگم رومیتوید آرترایتس که است دیگه که است برای کرونز دیزیز و دیگه که است برای مالتیپل اسکلروسیس که است. از نمایش ترس نخورین ما برایشون که است آسان کده اینا رو موگم. باز خوب ما چرا که مطلب وقتی که یه تازه دیوایس جور شده چرا ضرورت است که ما برای قوما که است ایر گبر بگم شما میگن خو تو خو د امریکا شته فرض مثال ما که است د کویته شتم یا فرض مثال ما د بامیان شتم یا فرض مثال ما د تهران شتم یا ما که است فرض مثال دگو شهر دیگه که است ششتم برای ما چیز فایده میلام شه چیز ضرورت که ما مطلب که است بیشتم که است گوش کنم. مقصد جور کرده از ویدیو است که امو کار که می دیوایس منه امو کار که است شما د خانه ششته فول قراری که است بغیر ضرورت از دیوایس که است بغیر ضرورت گو چیز که است شما د خانه ششته کاری نمزور که است شما میتونین. پس برای پیش از اینکه ما بگم شما چی کار میتونین نیر که است فول بغیر از اینکه پیسه خرج کنید خانه شته شما کار از دیوایس میتونین بر اول که است کم بگم که خوی که است چی کار مونه برای اینکه ما بفهمیم که اول چی کار مونه اول که است ما باید یک ساده گبر که است بفهمیم شما خودشم خبر نه که برای اینکه جان از ما از ناجوریای مختلف مور بچاو کنه نه اینی که مطلب من جان از ما مثال طور پر بکتریا ما مثال طور پر وایرس ما یا فرض مثال که است گو چیزی دیگه مثلا دینوانی که مثلا این درختا که است تیم موسم بهار مثلا که است گل مونه بازمو پولند از ناکست از زردانه از ناکست و ناد از تو نفس بکشی منی جان تو بای خلاصه گو چیزی که فارن باشه گو چیزی که از د جان تو تعلق نداشته باشه او کست که منی جان تو مایه دیگه کست جان تو کست از خود یک دفاعی مکانیزم داره یک نظام داره که نظام دفاعی داره که کست کوشش نونار کست ختم کنه پیش از اینکه اونا جان تو کست نقصان بده مثلا بکتریا کست مکشه وایرسیز کست مکشه متر فارن باڑی گو سیلی دیگه مثلا کی باشه خودشم خبرن که گلو چیزای دیگه مسته دیگه اونار کوشش نه که جان تو روزنا بچاو کنه لیکن چیکار میشه که بعض اوقات امی اتو امیون سیستمی که تو داره می دفاعی نظامی قوت مدافعت که مشر میگه می دفاعی نظامی که من جان تسته او د جایزی که مثلا کسته گو چیزی که برای جان تو نقصان ده او بلیز نه اٹیک کنه اونا کسته بلی جانی خود تو کسته اٹیک منه بازو دیپند که مطلب بلی کدام جای کدام اعضای است که حمله مونه باز مطابق ازو کسته ناجوری امشه فرض مثال اگر امی قوت مدافعت نظام قوت مدافعت تو یا اتومیون سیستم تو که اگر او بلی جوړای تو کسته بلی بندای تو دادرگی که مو بند مگی اگر بلی بندای تو حمله کنه ما درو ساده منم ساده ترین زبان مگم ټیکنیکل زبان نیست چرکه ما برای آماده او اگر برای بندای تو یا برای جوړای تو یا بلی جوینتس که ما در انگلیسی میگه اگر حمله کرد اور که آمست تلجی کرد خودون چون خبر استن که جو شما بند درد مشین یا جوړای شم درد میگیره یا آمس منه نه چرکه آمس نه بس ایر کسته مو کسته رومیتوید آرترایتس که است مگه مو نامش که ما از پیش میگفتم برای شما آسان
اگر امی است بوره فرمثال است شما نظام اعصاب خو پورا جان دارین دیگه می پورا جان شم که قدیگ دیگه کمیونیکیت نه سرت خود دیگه چیز است البته سرت هم خود تو چیم داره بینی داره زبان داره گوشت داره یا بس دستای تو پایای تو معده تو روده تو تمام زینا چطور است قدیگ دیگه ارتباط داره چطور است یک جای کی کار نه همکاری نه خود تمام از ناس خاطر زم کاری نه که نه است پوریشی دقت تروی رگای اعصاب که تو داره قد از رگای اعصاب کست اینا قدیگ دیشی کنکتید است قدیگ دیش کست ملاو است و زمزو خاطر اینا کست پیغام میده مغز تو کست د مختلف جان تو پیغام میده از بیرو سیگنال مورد مغز تو باز مغز تو مگه کدام جای تو چیز کار کنه به هر حال یک نظامی کمیونیکیشن یک نظامی اتصالات کست تو منی پوری جان تو در صورت رگای اعصاب داره بس اگر آٹو امیون سیستم تو بله رگای اعصاب تو کی حمله کد بازو بیرونش کست می تر مثال کست تو کیبل که ما میری تار میری د غولش کست سیم اصلی سیم خود غول نستنه بس بیرو زور کست مو کور داره بس هم کورای زور که بلش کی حمله منه ور کی مطلب نقصان میده بس مغز تو رابطه مغز تو قد باقی جان تو کست ضعیف میشه بس کمزور میشه بس همزو خاطر کست تو کسته میتونه بسیار کسته کلو منده شونی ایتر که مستن نال مو جان از مو خوب سی کوآردینیشن داره نه مو خوب استیبل را میگشت چیز زمانی امی استیبلیتی تو کسته اینا کسته بلیز نا کسته چیزش نه کمزورش نه دیگه کسته میتونه برای چیمای تو کسته مسئلهش نه باڑی تو کسته کمزورش نه مسئله تی دیگه کسته سیخ ده جان تو کسته مختلف بس اونو مسائل کسته ما مطلب پوریش نمگو ما خالی برای آسان کدو چیزه کسته خب بس یک شما گفتی که میتونه قوت مدافعت نظام تو بوره بله بندای تم لکنه خو روماتوید آرترایتس شد ای که مثلا کسته اگر بله رگای اعصاب تو که منه ایر کسته مو ملتیپل اسکلروسیس کسته مگی بزمی تر کسته اگر او کسته باید بله نظامی هاضمه تو کسته او که مود انگریزی جی آی سیستم کسته مگی نه جی آی مطلب گیسترو مطلب میده بس انتستین مطلب کسته روده اگر او بله جی آی سیستم تو یا بله نظام هاضمه تو که حمله منه بس نظام هاضمه تو که انفلمیشن میشه گوجهش میتونه باشه مطلب روده کلان روده ریزه میتونه باشه دیگه اینا کسته گو حصه چیزا که خود خبن روده کلان میگه که حصه در خود روده ریزم کسته بله مختلف سیکشن داره مختلف جایش مختلف کارامونه به هر حال هر جایش شد مطلب که عام اسمونه کسته اینا کرون دیزیز مگه اما کسته د ساده زبان کسته مگه بعضو مطلب علامات کسته نارملی مو است که مطلب کورید کسته درد منه و دایریا داره وزن کسته لوز منی یا فول کسته تو کلو منده مشی خب دیگه نالی تو کو این یک ریزه دیوایس کسته رنگین گولی ورینیه که مثلا کسته تو بگی گولی مخری یا انجکشن مخری که مثلا بورمنی نظام خون تو از اونجی جگر تو از جگر کسته دبلی مختلف جایت کسا از بله جگر تو منی نظام خون تو دیگه جایت کسته بور به هر حال این کسته صرف چیکار نه که یک الکتریکل یک ریزه دیوایس پس گوشاخ مزنی که منج مطلب مرکزی ویگس نرو است بازو کسته چیکار نه که الکتریک سیگنال یک منیت وری کسته روزانه بده ویگس نروز تو بس ویگس نروز تو استیمولیت نه و نروز رگای اعصاب کسته یک طریقه کی چیزا منظری الکتریسیتی دیگه کمیونیکیشن که من بازو که مطلب ور استیمولیت که من بازو کسته چیکار نه کی بله خودی جان تو درون چی کی نظام داره که آمس امی انفلمیشن که میگن امی ارسه ناجوری چیز داره که مطلب آتو امیون سیستم تو که بله تو گوجایت که عملا نه او آمس دلجینه دیگه بازی چیکار نه که آمس رکسته تامشن خب بازم چیز کار نه که مطلب ویگس کسته می نرس تو کسته بازو کسته هلپ منه که مطلب آمسا کسته جان تو بیشنه و او طریقه کسته تو مددگار پس شما میگن یاری خو نظام رگای اعصاب انسان خو بسیار پیچیده دیگه مغز تو کسته گرفته مثلا کسته هر جایش کسته خود مختلف نظامی اعصاب کسته که تو داره تمام جایش یک دونه ریزه دیوایس کسته تو پس گوش کسته مزنی خو مطلب یک اعصاب دیگه کسته چطور بله پوره جان اعصاب منه بس مطلب یک از کرینیل نرو کرینیل مطلب کرینیوم مطلب استغانی سر تور مگه دیگه کوپڑی تو جمجمه که شما در فارسی میگن بس از منیزی رگ عصب کسته او از بیس یعنی از ریشه مغز تو کسته اون که مطلب کنکشن که داره بس مو کنکشن کسته او ما یک نه صرف کسته امور دمنی شش تو بازو کنکشن کسته قد دل تو بازو کسته کنکشن قد میده تو بس امتر کسته قد روده تم داره بس نال توخ کن مطلب توخ ای رگ عصب تو کی استه نصر قد مغز تو کنکشن داره
باز او کسته میتونه مغز تو استیمولیت کنه خو باز او کسته میتونه شش تور لنگز تور نظام تنفس تور کسته استیمولیت کنه باز دل تور کنه بله رفتار دل تو اثر انداز شونه باز او کسته بله هاضمه تو هم کسته اثر انداز میشه تو خیلی مختلف نظام‌ها کسته تمامیشی بله چیزا کسته بله ازو کسته اثر انداز میشه چرکی تمامیش چیز است تمامیزی کسته دمزی کنکشن امی رگ ازو کسته که مور است پس گوشای تو از بیخ کراتید آرتری تو کسته باز مور بس خوب بس شاید ذهن شما باید وقتی که تو خبر یک جگه شره بس چی ضروره که مثلا کسته تو الکتریک سیگنال رای کنه بس تو میتونی اون مالیش هم کنی دیگه نه مثلا کسته مسئله تر است که شما خود چون خبر که او رگ عصب کسته بسیار طرف درونه بسیار مغزکیه بس امزه خاطر ساده مالیش خو میتونه کم هلپ کنه لیکن او کار نمونه که مثلا کسته تو باید چیزا کنی مثلا کسته چرکی کلو دیپ است بس برای زو که او را پراپر طریقش چیز است پراپر طریقش فول آسان است ضرورت نیست که مطلب شما ای دیوایس کسته بخرین و کسته اصل مقصد امزی ویدیو است دیگه اون مثلا کسته سه طریقش مثلا چارمنیش هم است چارمنیش کسته دوستا زیاد شاید فامیلیار نباشه چارمنیش کسته یوگا مطلب سه دنیش کسته که شما فول د قراری کسته میتونین یک دنیش کسته نفس کشیدو است نفس کشیدویی که تو زیر دایافرام خو کسته منی شما خبرن که دایافرام کسته بیسیکلی یک دنه پرده است که مثلا کسته میده تو را مطلب مروده و چیزا و جگر و چیزا کسته از باقی از نظام از منی چاتیت کسته زو کسته برو کسته اردو شیر کسته جدان بس تو چطور مفهمی که تو مطلب زیر دایافرام کسته نفس میکشی حال مطلب ویدیو از ما صرف تاینی حد مرکز نشو میده تار نشو نمیده لیکن ساده طریقش اینمی است که فرض مثال اگر تو دست خور کی بله کوریخ کی بیلی دستاخ کی بله کوریخ بیلی وقتی که تو نفس میکشی که مثلا نال نفس که تو طرف درون میکشی نه تو بس تو که نفس میکشی طرف درون اگر کوریت انت باید بال بایرنگی غباره چر که تو هوا درون رای نمو تر که تو غباره منی خب بزیم کسته چر که یک پرده دیگه دایافرام که تو داره بزو کسته که تو که نفس که میکشی باید کوریت انت بال که مات بزو تو نفس که واپس که اگزیل منی نفس که خالی که منی بزو اگر کوریت تاششت بزینی کسته قد نفس کشیدو قد نفس برو بدر کدو همین در که مطلب انهیل و اگزیل که تو درمونی اگر کوریت بال مای تام ام تا که غباره تو هوا پر منی و هوا از منش خالی نی اگر کوریت تاوان شه بس بو هنگ شما کسته زری چکان زری دایافرام کسته نفس میکشید بازو چکار نه که یعنی دایافرام تو کسته اور کسته میتونه ویگاس نروز تو چکار کنه اور کسته استیمولیت کنه بازو کسته رفتار دل تر کسته سلو منه بس این کسته هلپ منه که مثلا کسته درونی نظام درون جان خود تو که یک نظام است که برای خلاف از آمسا جنگ کنه بازو کسته مدد منه که مثلا کسته و آمسار کسته تابشنه مثلا این کسته هم برای نظام هاضمه تو خوبه هم برای تنفس تو خوبه هم برای دل تو خوب است دیگه مثلا کسته کوالیتی لایف کسته بسیار کسته بال مبرای خب یک طریقه خب اگر تو شما این طریقه هم چیزا ندارین اگر شما کسته خوش دارین که بخوانین مثلا کسته خواندو آواز خواندو ده مقصد از ماست اگر شما مذهبی هستین شما خوش دارین که نعت بخوانین حمد بخوانین یا نوحه بخوانین کسته برای شما کسته مددگار میشه مثلا چرا که منیزو تو باید خوب نفس زور بکشی خوب بله دایافرام کسته زور مای خوب یک گونو اگر دوستایی که مذهبی نیستن گانا خوش دارین گانا هم کسته اون مو افکت داره دیگه بهرحال آواز خواندو چای که مثلا کسته تو نعت میخوانی نوحه میخوانی حمد میخوانی قوالی میخوانی یا فرض مثال کسته تو گانا میخوانی امی که تو گانا که میخوانی اونم کسته هم تو مدد منه ایم کسته ویگاس نروز تو کسته بغیر از تو دیوایس بخوانی تو مطلب دول فایده کسته تو خود خور ریلکس انجوای نی هم کسته صحت خور تو کسته بلشی اثر انداز میشه و سیمنه طریقه کسته برای چیزا کسته است که تو قداوی یخ که مطلب کسته غسل کنی و قضا او یخ هم نه که مطلب تو دبیر باید بلرزی لیکن همو مطلب او یخ که تو برای خود خم انداختی حتی که تو قضا او یخ که روی خوربوشی هم کسته بلی ویگاس نروز کسته چیزا مشه استیمولیت نه حتی که مگر تو زرنده تو پر غسل کنی یعنی که مطلب اگر تو بگیر ما سیستم غسل نه قضا او یخ که روی خود بشی اونم کسته برای اثر انداز شه پس قضا او یخ روی ششتو کسته مطلب کوشش کن ایگنور نکن چیره کسته
و اگر مطلب میتونین تحملش دارین قدا و یخ که مثلا کسته کوشش کنین مطلب طرف چیزا که باشین و کستم برای صحت چم کسته سرانداز میشم. خب دوستا کسته ما پیغام پر رسوندم ویدیو کسته ما منجی میخوایم بند کنم، لیکن ما پیش از که ما بند کنم ما میخوایم دوباره از این نو دیوایس کسته دوستایی که اینترستد است کم دیگه کسته معلومات میدم. این درسته که نو دیوایس ری که سیگنال میده ویگاس نرس کسته هر برای 1 منت روزی 1 منت کسته اور کسته که استیمولیت منه اینا مطلب برای مریضایی که ریماتوید آرترایتس داشتن برای از نکسته برای 3 ماه مطلب یک گروه که اینا انتخاب کردن شما خودشون برای اکسپریمنت کردن تو مریضار منی 3 مختلف گروپا کسته تقسیم منی برحال ما شمار درد سر نمیرم دیگه مطلب برای زو گروه که مثلا کسته اینا دیوایس را که داده بدن منی 3 ماه کسته 35% پیشنت این کلونی دیگه مثلا کسته اگر 100 دانه پیشنت بوده از منی کسته 35 دانش کسته 20% امپروومنت داشته 20% کسته به شاید در نظر شما باید خو یار 3 ماه 90 روز است کلان عرصه است ورم کسته صرف 35% پیشنت آرام 20% امپروومنت آنده مطلب او خاص کټک گپ نیست لیکن امی مطلب اونار که گرنای که جاری اشتن برای 1 سال کسته 75% از این مریضا کسته از دوایایی که اونا مخرب ریزی چر خودشم خبرن که ناجوری اتومیون دیزیز هستن مثلا قوت مدافعتی نظام جان خود متفاهم بس بریزو که تو چیزا کنی تو باید می اتومیون سیستم کسته تو سپریس کنی بس بریزو کسته اونا دوایا مخرب تا دوایی کسته میتونه سنتتیک باشه میتونه بیولوژیک باشه بازو کسته او ناجوری او دوایار کسته اینا کسته مگه disease modifying anti-rheumatic کسته drugs بازو خاطر مثلا اینی دوایار که تو مخری او مطلب تو علاج خونه من مطلب کسته تو صرف کنترل ناجوری کسته لیکن اونا خود خبرن که دوایی که تو مخری از خود یک گلوک ساید افکتس داره دیگه یک از ساید افکتس از نا کسته میسته که مطلب تو د سن لایت سنسیتیو میشی مطلب د قراری کسته تو در مخری افتاو تو در میده بس علاوه افتاو درد دو کسته تو مطلب خودم خبرن که میتونه اولتی تو بیره میتونه کسته تو بلی جگر تا سرانداز نه نظام چیزی تو ترکلو منده کنه دیگه و اونایش که مثلا بیولوژیک است اونایش حتی تور میتونه چرا که اتومیون سیستم تور سپریس منه بزمز خاطر تور میتونه برای انفکشن که مطلب مختلف ناجوریا کسته تور بگیره بکتریال و وایرال انفکشن تور مطلب دزو چیزا منه اکسپوز نه مطلب تو قراری میتونه اونو ناجوری آرم بگیره. پس اگر تو فرم سالک دن ریزه دیوایس پس گوشاخ کسته تو میزنی و تو الکتریک سیگنال کسته میده روز 1 منت کسته تو صرف برای چیزا منه منی 1 سال دیگه 75% از این مریضا کسته زیاد ضرورت نشته که یعنی دوایار بگیره دیگه مطلب خب بسیار کسته امپورتنت چیزای دیگه بسیار امپورتنت امپروومنت که تو ضرورت نه که دوایار بخوری و ساید افکتس که تو داشته باش. پس ما شما رو گفتم که ضرورت نیست شما این دیوایس داشته باشین بغیر از دیوایس شما گانا خوانده قدا و یخ غسل کرده قدا و یخ روی خورشیشته و دیافرام والا کسته بریدینگ کرده که کنین شما کسته میتونین فایده امزی دیوایس کسته د خانه د مفت کسته د فری گرفته باشین. امیدم که مطلب ویدیو د کار شما ماده باشه و تایم ضایع نشده باشه. دوستا اگر گو سوال دارین گو سجشن دارین گو تنقید دارین دست ما برسن ما خوشحال میشم. جوش برسن یک جهان تشکر.